میگن که روسیه با امارات متحده 9 میلیارد دلار تبادل اقتصادی داره، با ایران 4 میلیارد داره. خب برای همینه که وقتی میره اونجا پای امضا، بالاخره امارات رو نه اینکه ترجیح بده به ایران، ولی امارات براش مهمه. همه اولیگارشای روس توی امارات و توی دبی یه خونه‌ای دارن، یه زمینی دارن، یه سرمایه‌گذاری دارن. امارات الان وسیله دور زدن تحریما براشه. و همینطور هم قصه داش آکول و قیصر، امارات هم داره هزینه میده برای این دوستی جدید. و میدونین که بخش از بانک‌های امارات توی لیست سیاه FATF رفتن در چند ماه گذشته به خاطر دور زدن تحریم‌های روسیه. برای همینه که این خبر نیست که به قول معروف روسیه بخواد رفیق فابریک ایران بشه. و دنیا هم دنیای چند قطبیه، نگاه میکنه امروز امارات فایده داره، فردا سعودی، پس فردا با ایران و غیره و غیره. دو تا نقدی که اینجا مطرحه اینه که اصلا روسیه خیلی خوبه، خب ما هم این قصه ها همه دروغه و به شکلی کلی پروپاگاندا داره انجام میشه، ولی بالاخره ما نباید همه تخم مرغامون تو سبد روسیه و چرق بذاریم. نکته اولینه. و دومش اینه که نباید توقع داشته باشیم که اینها مثلا چم یه هزینه سنگینی براشون بدیم، چون اینا برای ما هزینه سنگین نمیدن. دنیای چند قطبی، دنیایی که همه به هم دیگه به عنوان رفیق موقت نگاه میکنن. خب برای من یه سوال از شما کنم، اصلا رفاقت با روسیه، اتحاد با روسیه چه فایده برای ما داره، چه نفعی برای ما داره؟ من اصلا میگم قبول اینا همش دروغ، دشمنی روسیه علکی، ولی رفاقت با روسیه چه نفعی داره؟ الان ما داریم روسیه رو از باتلاق اوکراین در میاریم، بهش پهبادی میدیم که معادلات جنگ براش عوض کرده. خب ولی در مقابل چی میتونیم مثلا ازش بگیریم؟ از روسیه، یک کشور از نظر صنعتی تقریبا عقب افتاده، فقط صنایع نظامی داره که سخوش ما نگرفتیم به هر علتی، خودمون صنایع نظامی داریم، ما رقیب روسیه هستیم تا یه حدی، و نفت و گاز داره که اونجا ما رقیب هم دیگه هستیم، در حالی که چین، اروپا و غیره چیزایی به ما میتونن بدن که ما نداریم. روسیه به ما چی میتونه بده که ما نداشته باشیم؟ چه فایده برای ما داره؟ خب اینجا یکم بعد اختصاری صحبت کنیم. من یه نقطه‌ای توی اون قسمت قبلی عرضم بذارم به پاسخ سوال فعلی شما بپردازم. من یه ذره اصلا منتقد این تصویرسازی فانتزی هستم که آقا روسیه دیگه الان قیصر و مثلا اینجوری گفتیم که آقا ایران روسیه رو به عنوان یک رفیق راهبردی خودش انتخاب کرده، پس اگه یه نقطه‌ای پیدا بشه که مثل همین بیانیه کشورهای خلیج فارس که روسیه اونو امضا بکنه که حالا مورد نقد ما هست و به اجازه قبولش ندید، پس دیدید ما گفتیم که روسیه اون رفیقی و شفیقی که شما میگید نمیشه. مثلا منتقد این فضا سازی کاریکاتوری هستم. یعنی ببینید، از من اگه بپرسن رابطه ما با روسیه چیه، میگم یک رابطه عمیق با یک همسایه قدرتمند و پولدار. حالا اسم این رابطه راهبردی، اصلا این رابطه راهبردی رو من نمیدونم، چون یه سیاستی هست به نام سیاست پهلوان پنبه سازی. یعنی شما یک منطق غلطی رو نسبت میدی به یه نفر، بعد اون منطق غلط رو نقد بکنی و خودت هم خوشحال خندان از این بوته نقد بیای بیرون. من حالا یک کمی واقعی بیان کنم قضیه رو. ما با روسیه فضامون این نیست. من مثال همیشه این مثال میزنم، میگم که حالا الان در ایام محرم هم هستیم، زهیر ابن قین یک شخصیتی بود که همه میدونن تو فیلم مختار روز عاشورا اومد انقدر ارادت داشت به حضرت امام حسین علیه السلام که اومد جلوی امام حسین وایساد تا تیرها رو به امام حسین نخوره. این تصویر سازی رو راجع به رابطه روسیه با ایران میکنه. یعنی چی؟ یعنی میگن آقا روسیه همه قطعنامه‌های شورای امنیت رو علیه ایران، دیدی 19 نمیدونم 20 چند آقای ظریف شما فرمودین ایشون اشاره کردن که تصویب کرد. آقا دیدید اونجا بیانیه امارات رو امضا کرد. آقا دیدید اونجا اینجوری کرد. ببینید رابطه روسیه با ما که رابطه زهیر ابن قین، هیچ کس هم این حرف رو نزده. من تا اونجا که اطلاعی چیز حرف رو نزده. الان ببینیم چقدر فضا فانتزیه. اتهام روسیه چیه؟ اتهام روسیه اینه که آقا آمریکا و عمر سعده داره تیر میزنه به سمت شما، روسیه اومده با ایستاده که با بدنش تیرها رو بگیره، مثلا از 10 تا تیر 7 تاشو گرفته، 3 تا از تیرها رو بله خیلی شیک جا خالی داده، تیرها خورده مثلا تو قلب ما. بعد میگن آقا بیا روسیه رو بذاریم گوشه دیوار تیروارون کنیم. میگیم آقا اون که تیر داره میزنه رو بریم تو بغل، بعد میگن بریم تو بغل اون که تیر داره میزنه. دادم خندش میگیره. مثل اینکه یه گندلاتی تو خیابون شما رد شده، شما رو کتککاری کرده، یه آدمی راهگذر اومده وایساده دفاع کرده ازتون. حالا با شما، شما هم بله یه پولی هم بهش دادی، اونم از 5 تومن 4 تا رو گرفته، یکیش هم جا خالی خورده میشه، حالا شما یقه اینو گرفت. یعنی میگن آقا روسیه چرا سخو چیز
سامانه S-300 رو به ایران دیر تحویل داد. آقا سلاح راهبردی بوده تو شرایطی که ما تحریم تسلیحاتی بودیم، شورای امنیت پنج قدرتش چهار تاش علیه ما بودن. این میگه چرا سخو این هوا سلاح S-300 که یک سلاح آفرین ظاهره دقیقی نشونه، این فضا رو تصویر میکنن براش. میگه چرا S-300 رو دیر به تو داد؟ میگیم بابا دیر داد. میگه چرا نیروگاه اتمی تو رو دیر ساخت و گرون ساخت؟ میگیم نیروگاه اتمی ساخت در شرایطی که ما دنبال ژاپنیا و از انقلاب دنبال آلمانیا دنبال آمریکا دنبال همه تنها گذاشته. بالاخره روسیه اولا خودش یه قدرت بین المللی میدونه، حالا اگر ما ندونیمش او خودش میدونه. دوم من اینکه یعنی برای خودش هم شأن قائله، اصلا دوست نداره کسی هستی بشه. یعنی ما میگم اصلا اونو یه دفعه میای میذاریم پشت اون، میگیم تو برادر مایی برای چی خوب برادری نکردی؟ آقا اونم یکی مثل آمریکاه. هنر ما این بوده که تونستیم، اینجا مهمه، عرض من اینه، هنر ما اینه که یا هنر ما یا بالاخره ژئوپلیتیک دنیا این اتفاق رخ داده که حالا راجعش صحبت میکنه. اتفاقی الان افتاده هموطنای عزیز که منافع مشترکی بین ایران و روسیه حداقل برای 30 سال آینده ایجاد شده. حالا آقای ظریفی ما درک درستی از واقعیت دنیا نداریم، خب بیایم اینو بررسی بکنیم. ببین یک اندیشکده در امریکا هست به نام National Intelligence Council، یکی از اندیشکده های چون بازی اندیشکده تو امریکا یه بازی تکراری اندیشکده زیاد دارن، ولی یکی از اندیشکده واقعا برجسته است در امریکا. یک گزارشی رو اینا تهیه کردن در سال 2013 و بعدم به روز رسانیش کردن دو سال پیش به نام Global Trend 2030، یعنی ترند های اصلی دنیا در سال 2030، یعنی که 2030 دنیا چه شکلیه. اونجا میگه که 170 صفحه گزارشه، تو صفحه اولش مگا ترند ها رو نوشته. اولین مگا ترند اینه که there will not be any hegemonic power، هیچ قدرت هژمونی تو دنیا نخواهد بود، و power will shift to coalitions and networks in a multipolar world، و قدرت شیفت پیدا میکنه به کوالیشن ها و نتورک های در جهان چند قطبی. از اینجا وارد پاسخ سوال شما بشه، کوالیشن ها و نتورک های جهان چند قطبی؟ بله دقیقا همین. اتحادیه تجاری اوراسیا یک مثال کامل از اون چیزیه که National Intelligence Council اسمشو گذاشته ائتلاف های منطقه‌ای. یک منطقه‌ای که 300 میلیارد دلار حدوداً واردات داره اتحادیه تجاری اوراسیا، و روسیه اومده قرارداد حذف تعرفه، ابتدا 3 سال قرارداد تعرفه ترجیحی و امسال قرارداد حذف تعرفه رو با ایران بسته، در حالی که 30 تا کشور در صف بودن و متقاضی بودن برای اینکه این قرارداد رو با این اتحادیه تجاری ببندن، من جمله ترکیه و چین که رقبای ما در حوزه CIS و اتحادیه تجاری اوراسیا هست. اما روسیه این فرصت رو تأخیر می‌کنه. سوال شما این بود که روسیه چی داره؟ نمیدونم تکنولوژیش فلانه. حالا تکنولوژی اینا که من نمیخوام وارد این موضوع بشم، ولی در حوزه اتفاقا هوش مصنوعی روسیه پیشرفته است. اینو اجالتا از من بپذیرید. من چیزهایی رو دیدم اونجا که معتقدم روسیه سرمایه گذاری هنگفتی هم توی 5 سال گذشته تو حوزه هوش مصنوعی انجام داد. تو حوزه نظامی هم که بالاخره تکنولوژیش سرریز میشه تو سر حوزه سرآمده. اما روسیه چی داره که به نفع ما میتونه باشه؟ این سوال کلیدی و مهمیه. آقای علیزاده، روسیه یک بازار 250 میلیارد دلاری و کشورهای عضو اتحادیه تجاری اوراسیا یک بازار حدوداً بیش از 300 میلیارد دلاری برای واردات کالاهای مصرفی دارند. اینجا رو من میخوام یک کمی همه دل بدن دقت کنیم، من یه دو سه دقیقه پشت هم مطالبام بگم. یعنی چی؟ ببینید صادرات ایران عمدتاً در 100 سال گذشته نفت خام بوده و ما خام فروش بودیم. الان اتفاقی افتاده که ما داریم از خام فروش، همه متفق قولن که الان سهم نفت و GDP ما 12%، یعنی ما داریم اقتصاد بدون نفت رو تجربه میکنیم. و دو یک بخشی از این سختی هم که داریم میکشیم اینه، ما 100 سال نفت میفروختیم باش همه چی میخریدیم، از خودرو و پوشاک و مساله ساختمانی و مواد غذایی گرفته تا هایتک و موبایل و لپتاپ. الان این نفت جایگزین شده به دلیلی که توضیح دادم. اگه میخوایم بگیم دشمن کیه، من اسم حتی اون کاری که آمریکا در افزایش تولیدش انجام دادن نمیگم دشمنی ها. خب تولید 5 میلیون بشکهشو الان کرده 16 میلیون بشکه، اون 13 تا مال سال 2020 بود. 16 میلیون بشکه داره تولید میکنه، نفت ایران حذف کرده. البته اینکه ایرانو تحریم کرده و کشتی های ما رو گرفته و پولای ما رو هم نمیذاره جابجا بشه، اسمش دشمنی میذارم.
ولی اینکه نفتش رو تولید افزایش داده اسمش دشمنی نمیذارم. پس ما وارد یک دنیای جدیدی شدیم بعد از 100 سال گذشته، ایران رو از اون که دیگه نفت فروش نیستیم. من مثالی که همیشه میزنم میگه ما این شیر آب رو میایم باز میکنیم، همیشه آب میاد از شیر آب. الان یه هفته است ما داریم میریم شیر آب باز میکنیم، هی به خودمون امید میدیم، میگیم نه احتمالاً سر کوچه لوله ترکیده، احتمالاً تا یک ساعت دیگه وصل میشه. 10 سال ما الان فروش نفتمون دیسراپت شده، میگیم چون رو موشک نوشتیم اسرائیل بعد از بین بره، اونجا چون یه سخنرانی بد کردیم. اینو نمیفهمیم که آقا این 16 میلیون بشکه بخش زیادیش نفت شیله که سرمایه گذاری بخش خصوصی رو توش داره، یعنی اولیگارشای امریکایی هستن. اولیگارشای امریکایی اسپانسرهای نمایندگان مجلس و دولت مردان امریکا هستن، و اگه دولت مرد و نماینده مجلس امریکا بیاد یه قراردادی رو با ایران امضا کنه که مهمترین تأثیرش برگشت نفت ایران به بازارهای جهانی بشه، چون اینو دیگه همه اتفاق نظر دارن دیگه، مهمترین اثر برجامی که ما نفت خام بتونیم بفروشیم خوب بفروشیم، اثرات دیگه هم ممکنه داشته باشه ممکنه نداشته باشه، ولی تو اون دو سه سالی که تو مدتی که برجام اجرا شد تنها این اثر رو ما ازش دیدیم، چون رئیس بانک مرکزی هم گفت تقریبا هیچ دیگه، ولی نفت ما فروشش افزایش پیدا کرد. خب ساید افکت این اتفاق چه خواهد بود؟ ورشکست شدن اونه که تو نفت شیل سرمایه‌گذاری کرده. و همه ما باید این سوال از خودمون بپرسیم، آیا این نماینده مجلس آمریکا یا دولت مرد آمریکا این توجیهو داره که یه چاقو برداره بزنه تو قلب خودش، اسپانسر خودشو ورشکست کنه؟ بس چون نفتش شو... تولیدش گرونه، بس حالا چون نفت ایران تولیدش ارزونه، تو برنامه با هم نمیتونه رقابت کنه. تو برنامه قبلی هم اینو گفتین، واقعا نگاه شما و نظریه شما اینه که آمریکا از یه جایی به بعد به جای وارد کننده نفت صادر کننده نفت شد و ترجیح داد که قیمت نفت بره بالا، برای همین سعی کرد که رقبا بره بیرون. اگه قبلا ترجیحش این بود که تنگه و هرمز هیچ وقت بسته نشه تا اینکه نفت سعودی نتونه از دست غرب خارج شه، الان اتفاقا به نفعشه که ایران و سعودی با هم بجنگن، حالا از یه زوایایی نه البته، خب ولی تنگه هرمز هم بسته شه به نفعشه، براش مهم نیستش، کسی که بهش فشار میاد از تنش کنترل شده استقبال میکنه.